دور از چشم زنم راننده آژانس شده بودم. یه شب مسافری سوار کردم که وقتی به آدرس رفتم با دیدن مسافر خوشگم زد. سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش آمدین. قبل از هر چیز خواهشمندم برای حمایت از ما کانال رو لایک و سابسکرایب کنید. ممنون از شما. روزی که از مادرم خواستم برام آستین بزنه بالا و دختر صمیمی‌ترین دوستش طاهره رو برام خواستگاری کنه، با استقبال گرمی که از درخواستم کرد شک نداشتم که نصف راه رو رفتم و فقط مونده بود جواب طاهره و خانواده‌اش. مادرم که از خداش بود رفاقت 25 سالشون با ازدواج من و طاهره محکم‌تر بشه، خیلی زود پا پیش گذاشت و وقتی که دید دوستشم نظرش مثل خودش مثبته، قرار مدار خواستگاری گذاشته شد و اون روزا شد بهترین روزای زندگیم. فقط خدا میدونه که چقدر احساس خوشبختی میکردم. تو سن 25 سالگی کت و شلوار به تن و گل و شیرینی به دست پا تو خونه ای گذاشتم که دختری توی زندگی میکرد که 5 سال تموم چشای آبی و موهای بلند مشکیش گوش از سرم برده بود و نمیدونستم که اونم دلش با منه یا نه. شبی که تا پشت در اون خونه با اعتماد به نفس کامل یقه لباس سفیدم و مرتب میکردم، هیچ وقت فکرشم نمیکردم که جواب منفی طاهره تمام رویاهامو نقشه برآب کنه و جوری از هستی ساقطم کنه که حتی دست و دلم به ادامه زندگی نره. اون شب در کمال حیرت طاهره پیش چشمای من و خانواده هامون مثل همیشه رک و پوسکنده آب پاکی و ریخ روی دستم و قبل از اینکه حتی کار به صحبت‌های 2 نفرمون کشیده بشه با عذرخواهی از همه درس خوندن و بهونه جواب منفیش کرد و منو به چشم برادری خطاب کرد که محاله بتونه به صورت مرد زندگیش رو من فکر کنه. اعتماد به نفسم و جوری از دست داده بودم که احساس حقارت میکردم و از نظرم دنیایی که توش طاهره جا نداشت خیلی پوچ و بیارزش بود. بعد از اون جواب منفی محترمانه‌ای که هیچ کس موافقش نبود زدم تو کار و کاسبی، تو کار شرکتی که فقط برای سرگرم کردن خودم و کمتر فکر و خیال کردن بود. تو اون قسمت خودروسازی تمام وقتم رو تلف می کردم و بدون کوچکترین انگیزه‌ای روز و شبم رو سپری می کردم. 2 ماه بعد از اون شب سرنوشتی که سالها فکرشو می کردم و برای همیشه عشقم و ازم گرفته بود دوباره برام رقم خورد. تو یه روز خنک بهاری وقتی که از سر کار برگشتم، مادرم با چشمایی که از خوشحالی برق میزد وارد اتاقم شد و قبل از دادن خبر خوشش ازم مشت و لق گرفت. وقتی که فهمیدم خبرش ارزش مژدگانی دادنم داشته، از سر شوق مثل بچه ها پریدم بغلش و صورتش رو بوسیدم. مادرم میگفت دوستش زنگ زده و گفته طاهره به خواسته خودش اجازه خواستگاری مجدد رو صادر کرده و من بدون اینکه فکر کنم که چرا به یک بار تصمیمش عوض شده از خوشحالی سر از پا نمی شناختم. در حالی که فکر می کردم خدا جواب دعاهامو داده، فردای اون روز همراه پدر و مادرم راهی خونه ای شدیم که حتی فکرشم نمی کردم دیگه را هم سمتش بیفته. اون خواستگاری مجدد از زمین تا آسمون با دفعه قبل فرق داشت و انگار طاهره یه آدم دیگه ای شده بود. اون روزا هیچ چیز به اندازه رسیدن به عشقم برام مهم نبود و حتی نمیخواستم فکر کنم که چرا طاهره نظرش در موردم عوض شده و دل به مردی بسته که تا اون روز فکر میکردم هیچ شانسی برای به دست آوردنش ندارم. بعد از صحبت‌های اولیه خانواده هامون من و طاهره برای اولین بار روبروی هم و تو خلوت نشستیم و من از شدت ذوق و خوشحالی زبونم بند اومده بود. دستم زیر چونم زده بودم و جوری به طاهره زل زده بودم که با تعجب نگام کرد و گفت
چرا اینجوری نگاه میکنی؟ نکنه از خواستت پشیمون شدی؟ یه لحظه به خودم اومدم و از جا به جا کردن خودم از روی صندلی با لحن مرموزی گفتم: روزی که عاشقت نباشم روز مرگ منه. 1 ماه بعد از گفتن اون جمله دست و دست دختری که لحظه به لحظه زندگیمو تصور کرده بودم سر سفره عقد نشستم و قشنگترین بله عمرم رو از زبون کسی شنیدم که برا به دست آوردنش به زمین و زمان متوسل شده بودم. بعد از پشت سر گذاشتن 5 ماه دوران نامزدیم که بی‌شباهت به داستان و افسانه نبود، بالاخره شبی رو که مدت‌ها بود منتظرش بودم و حسرتش رو داشتم رسید. منی که با وجود عشقی که سالها تو دلم بود حتی تو دوران عقدمم دست به طاهره نزده بودم. برای ورود به هجله‌ای که برای صبر و تحمل نداشتم دل می کردم و دلم میخواست زمان با سرعت هرچه تمامتر بگذره و من به وصالم برسم. سرانجام انتظارم به پایان رسید و من شبی رو کنار عروس رویاهام صبح کردم که از اوج لذت همبستر شدن باهاش لبریز بودم و با رابطه‌ای که بینمون شکل گرفته بود بیشتر از قبل عاشقش شده بودم. با سر رسیدن سپیده صبح زندگی مشترک من و طاهره طلوع کرد و من مثل نوزادی که تازه متولد شده چشم به دنیایی باز کردم که زیباییش چشمم رو نوازش میداد. طاهره یه زن همه چیز تموم بود که با وجودش احساس کمبودی نمی کردم. میدونستم اگر دنیا به هم پشت کنه ولی یکی مثل طاهره پشتم باشه بازم خوشبخت ترین مرد رو زمینم و توپ تکونم نمیده. اون روزا کارم تو خط فروش شرکت شیفتی شده بود و شبهایی که مجبور بودم سر کار باشم و از طاهره دور بمونم قد 1 عمر برام میگذشت و دلم میخواست هر طوری شده تمام عمر کنار تازه عروسم باشم و از عشقی که به هم میدادیم سرمست بشم. درست زمانی که فکر میکردم سرنوشت سهمم رو از زندگی تمام و کمال تموم کرده، 5 ماه بعد از زندگی مشترکمون در حالی که احساس کوچکترین نگرانی رو نمی کردم شرکت تعدیل نیرو کرد. تعدیل نیرویی که 4 سال تموم توش جون کنده بودم شامل حالم شد و به لطف سرپرست بخشی که توش کار میکردم از کار بیکار شدم. من موندم و بلا تکلیفی که نمیدونستم حالا دیگه چجوری باهاش باید کنار بیام. نمیدونم اون روزها چه فکری کردم و چی باعث شد که موضوع به این مهمی رو از طاهره پنهون کنم و شایدم دلیلش این بود که نمیخواستم جلوی زنی که همه جوره ازم سر بود کم بیارم و بیکاریمو به عنوان نقطه ضعفم جار بزنم. منی که تا اون روز برای زنم کم نذاشته بودم و اجازه نداده بودم حسرت چیزی روی دلش بمونه و از شیر مرغ تا جون آدمیزاد و براش تهیه کرده بودم، حالا دیگه باید با پولی که برای تسویه حساب دستمو گرفته بود تا پیدا کردن کار جدید سر می کردم. از همه بدتر وانمود می کردم که هیچ اتفاق بدی نیفتاده و همه چیز رو به راهه. بعد از 2 ماه بیکاری و از خونه بیرون رفتن به بهونه کار دست از با درازتر با تتم پولی که برام مونده بود تصمیم گرفتم برای مدتی برم و تو آژانس محلمون مشغول به کار بشم. گرچه پول خوبی توش نبود ولی خب از بیکاری بهتر بود. اون روزا با اینکه فکرم درگیر آینده و بیکاریم بود خسته و کوفته از دند 100 تای غاز عوض کردن بودم و پشت در خونه که می رسیدم چین و چروک ابروهای در هم کشیدم و باز می کردم و با وجود دردی که به تنهایی به دوش می کشیدم دلواپسیام و پشت در می زاشتم و با لبخند همیشگی
وارد خونه ای می شدم که می دونستم زنم تنها دلخوشیش و تنها تکیهگاهش منم. طاهره هیچ وقت نفهمید اون پولایی رو که همیشه زیر دست و پاش میریختم و اونم خرج این کلاس و اون کلاس میکرد و رنگ به رنگ لباس میخرید از کجا میومد. من تنها هدفم این بود که طاهره مثل خونه پدرش تو رفاه و آسایش باشه و با هر قیمتی بود نمیذاشتم فکر کنه که زن مرد بی‌عرضه‌ای شده که از پس خواسته هاش بر نمیاد. بعد از 10 ماه جابجا کردن مردم شهر از این ور به اون ور در اوج ناامیدی دست از تقلا کردن برای پیدا کردن کار کشیدم. دیگه مطمئن شده بودم که بدون پارتی و آشنای دمکلوف محاله تو شرکتی جاگیر بشم و دستم بند بشه. دیگه یه جورایی به کار جدیدمم عادت کرده بودم و گرچه هنوزم دلم نمیخواست بین یه مش راننده روز و شبم و صبح کنم، اما چاره‌ای نداشتم و به چشم روزنه امیدی بهش نگاه میکردم که کاچی بعض هیچی. از اون جایی که بیکار شدنم و از طاهره پنهان کرده بودم، طبق روال گذشته حتی شیوای شب هم وانمود میکردم و میرفتم سر کار. یه شب تو دور همی با رفقای آژانس سر شوخی باز شد و صاحب آژانس رو به یکی از بچه‌ها کرد و گفت پاشو که شانست زده، اشتراک 30 زنگ زده، خدا میدونه امشبو میخواد تو بغل کی صبح کنه. من که از حرفاش چیزی سر نمی آوردم و منظورشم نمی فهمیدم، رو به محمود یکی از راننده های آژانس کردم و گفتم محمود جریان چیه؟ به منم بگید بدونم. محمود با کف دستش محکم رو پای زد و گفت نمیدونی؟ داداش تو خیلی پرتی، نمیدونی چه آسی رو از دست دادی. کنجکاو شده بودم و با اینکه خیلی با بچه‌های آژانس دمخور نبودم به جمعشون اضافه شدم و با ملحق شدنم بهشون محمود ادامه داد و گفت این اشتراک 30 رو میبینی؟ تک تک بچه‌های آژانس دل میکنن که خانم خوشگله زنگ بزنه و برن دنبالش و تا مسیر باهاش لاس بزنن. چطور تو تا حالا ندیدیش؟ یکی دیگه از بچه‌های آژانس در حالی که داشت لیوان چاییشو سر میکشید با لحن چندشاوری گفت نمیدونی لامصب چیه؟ جوری رو مغزت میره و حالی به حالیت میکنه که شیطون میگه همون کنار خیابون ماشینو بزنی بغل و حسابی از خجالتش در بیایی. با بلند شدن صدای خنده بقیه، من که از لحن و طرز صحبتشون اصلا خوشم نیومده بود شونه‌ای بالا انداختم و گفتم شماها شاید، ولی من محال دست و پام برا همچین زنی شل بشه. هنوز حرفم تموم نشده بود که صاحب آژانس آدرسی روی کاغذ نوشت و دستم داد. گفت حالا که انقدر ادعاد میشه بیا این دفعه تو برو دنبالش که ببینم چی کار میکنی. وقتی برگشتی بازم کاری میخونی یا نه؟ با اعتماد به نفس کامل آدرسو گرفتم و قبل از بیرون رفتنم از آژانس محمود صدام کرد و گفت وایسا ببینم کجا میری؟ هنوز نرفته چقدر هول شدی؟ بعدم همه زدن زیر خنده و منم اخمی به محمود کردم و حرفی نزدم. باز محمود گفت ببین آدرس همونیه که تو کاغذ نوشته ولی پلاک نداره. یه پای سر همون خیابونه که این خانم خوشگله همیشه همونجا وای میسته تا بریم دنبالش. نگاهی به آدرس کردم و گفتم خب از کجا بفهمم اون خانم کیه؟ شاید 10 نفر اونجا وایساده باشن. صاحب آژانس لبخند مرموزی زد و گفت نگران نباش پسر، خودت پیداش میکنی، زیادم سخت نیست. با اینکه معنی حرفشو متوجه نشده بودم دستی به موهام کشیدم و از در آژانس بیرون رفتم. آدرس
نزدیک خونه خودمون بود و با نزدیک شدنم به کوچمون جوری دلم هوای طاهره رو کرد که دلم میخواست دل به دریا بزنم و برم خونه و بغلش کنم و همه چی رو براش تعریف کنم. دلم میخواست برم و در کنارش رویاترین شب زندگیمو صبح کنم. اما بازم اون غرور لعنتی مانع برملا شدن حقیقت شد و فرمون ماشین رو چرخوندم سمت پارکی که آدرسش تو دستم بود. اون وقت شب دور تا دور پارک پرنده پر نمیزد. درست وقتی که داشتم که فکر میکردم بچه‌های آژانس سر کارم گذاشتن و میخواستم برگردم، با دیدن زنی که سرش پایین بود و مشغول حرف زدن با موبایلش بود توجهم جلب شد. از سر و وضع نامناسب و کفشای پاشنه بلندش یاد حرفای صاحب آژانس افتادم که بهم گفته بود پیدا کردنش کار زیاد سختی نیست. راست میگفت. اون زن انقدر تابلو بود که چشم بسته میشد فهمید چی کار است و احتیاجی به جستجوی زیاد نبود. میدون رو دور زدم و وقتی که جلوی پاش ترمز کردم با دیدن چهره اون زن دستم روی فرمون شل شد و سرم رو به تکیهگاه صندلی لم دادم. نفسم بند اومده بود. زنی که 7 قلم آرایش کرده بود و آدامس موزی تو دهنش رو میترکون زن خودم طاهره بود. با دیدن من کفشای پاشنه بلندش رو در آورد و پا به فرار گذاشت و میون درختان وسط پارک خودشو گم و گور کرد. از ماشینم پیاده شدم و با سرعت شاخ و برگ و بوته ها رو کنار می زدم و توی چشم به هم زدن خودم رو بهش رسوندم. بازوهاشو تو دستم فشار می دادم و جوری با دقت صورتشو نگاه می کردم که انگار باورم نمی شد و هنوز شک داشتم که این زن طاهر است. دلم نمی خواست باور کنم چه بلایی سرم اومده. طاهره با پشت دستش رژ لب قرمز و غلیظش رو پاک می کرد و بازوهای زیر فشار دستم می لرزید. مثل دیوونه ها تکونش می دادم و منتظر جوابی بودم که قانعم کنه اون زن بدکاره ای که ورد زبون مردای عوضی آژانس بود زن من نیست و به هم ثابت کنه اشتباه کردم. سکوت طاهره با اشکای من تنها جوابی بود که دستگیرم شد. واکنش من به وقاحتش فقط تف انداختن تو صورت پر از آرایشش بود. قبل از اینکه دستم به صورتش بلند بشه به حرف اومد و با صدای بلند داد میزد و میگفت اگه دستت بهم بخوره اینقدر داد و بیداد میکنم که از کرده خودت پشیمون بشی. چی میخوای بدونی؟ آره منم. نگو که از روز اول نمیدونستی که دوست ندارم. تو فکر کردی من واقعا عاشق یه مردی مثل تو شده بودم؟ نه جونم، من فقط از سر لاعلاجی به تو جواب مثبت دادم. من اصلا یه جورایی به تو پناه آوردم. من که از حرفای بی سر و ته سر در نمی آوردم دستش رو رها کردم و تکیه به درخت پشت سرم دادم. پاهام شل شد و روی زمین پهن شدم. طاهر انگاری آدم دیگه‌ای شده بود و باورم نمی‌شد که این همه مدت برام نقش بازی کرده. روبروم وایساده بود و جوری برام دست پیش گرفته بود که من احساس گناه کردم و شک کردم نکنه که خودم مقصرم و یه جورایی حقم بوده که بهم خیانت کنه. با لحن طلبکارانه‌ای بهم گفت تو فقط فکر خودت بودی. تو منو فقط به خاطر خودت میخواستی. اصلاً هیچ وقت از خودت نپرسیدی که چرا یه دفعه راضی به ازدواج با تو شدم؟ مثل احمقا سرمو تکون دادم و سکوت کردم. طاهره در قبال سکوت من ادامه داد. وقتی اون دوست پسر نامردم ازم استفادهشو کرد مثل یه دستمال کثیف منو انداخت کنار. اون موقع مجبور شدم برای ماله کشیدن به گندی که زده بودم تن به ازدواج با کسی رو بدم که در حدم نبود و هیچ احساسی بهش نداشتم. باورم نمیشد.
داشتم این حرفا رو از زبون زنی میشنیدم که تا اون روز اونقدر قشنگ و بی‌نقص وانمود کرده بود عاشقمه و کنارم خوشحاله. چجوری میتونستم قبول کنم که 1 سال تموم زیر یه سقف با زنی زندگی میکردم که به چشمه ابله نگام میکرده؟ چشمه ابلهی به هم نگاه میکرد که گندکاریاشو با هم لاپیشونی کنه. به زحمت دهنمو باز کردم و بهش گفتم: طاهره، اگه منو دوست نداشتی چرا طلاق نگرفتی؟ پوزخندی زد و در جوابم گفت: کجا رو پیدا میکردم که هم شکمم سیر باشه و هم راحت زندگی کنم؟ بعدشم نمیخواد نگران من باشی، خودم تو فکرش بودم، فقط عجله‌ای نداشتم. دیگه اون شب فهمیده بودم شیفتایی که تو شرکت بودم و شب خونه نمی اومدم، زن بی همه چیزم شال و کلاه می کرده و برا خالی کردن عقده‌ای که از دوست پسر قبلیش داشته خودشو وقف مردای پولدار شهر می کرده و دست آخر به این نتیجه رسیدم که کسی که پیش چشمم وایساده و داره به بدکارگیاش میباله یه بیمار روانیه که با روح مریضش داره دست و پنجه نرم میکنه. به زحمت از زمین بلند شدم و بدون اینکه حرفی بزنم رفتم سمت ماشینم. تمام تلاشمو میکردم که کمرم که از شدت درد خرد شده بود و صاف نمیشد رو پیش چشمای اون زن صاف کنم که غرورم شکسته نشه. روی صندلی ماشین نشستم و سرم روی فرمون گذاشتم. قطره های اشکم روی پاهام میریخت و راه نفسم بسته شده بود. دستم روی سوئیچ رفت و قبل از اینکه صدای روشن شدن موتور ماشین بلند بشه، صدای مهیب ترمز و کشیده شدن لاستیکای ماشینی از اون سمت خیابون نعشه به اندامم انداخت. به سرعت از ماشین پیاده شدم و به سمت ماشین رفتم. وقتی خودم رو به اون سمت خیابون رسوندم با دیدن جسم غرق به خون طاهره که در اثر برخورد با اون ماشین کف خیابون پرت شده بود، 2 دستی توی سرم زدم و زانوهام روی زمین فرود اومد. راننده ماشین تو سر و کلش میزد و فریاد میزد که تقصیر من نبود. اون زن یک دفعه پرید وسط خیابون و من تا به خودم اومدم دیر شده بود. اون شب بعد از رسوندن جسم تیکه پاره طاهره به بیمارستان، بعد از 2 ساعت انتظار، با شنیدن خبر فوت زنی که هنوز دوستش داشتم، دنیا برام به آخر رسید. منم همراهش، روحم از دنیایی که توش نفس میکشیدم پرواز کرد. من دلم از طاهره شکسته بود، اما راضی به تقاصی که خدا براش در نظر گرفته بود نبودم. ساعتها بالا سر جسم بی روح طاهره نشستم و زار زدم، ولی دوای درد و حسرت بی پایانم و اشکای جگرسوزم نبود. نمیدونم چرا با وجود بلاهایی که سرم اومده بود هنوز دوستش داشتم و امید داشتم به زندگی برش گردونم. اما زور عدالت روزگار از قدرت عشقی مثل من خیلی بیشتر بود. با رفتن طاهره و خالی شدن جاش تو زندگیم جوری دست از زندگی کشیدم که حتی الان با گذشت چند سال از اون داغ هنوزم سر حال نشدم و هرچی کلاسای روانکاوی رفتم دردی از دردام دوا نشده. این روزا تنها نقطه امن دنیا دراز کشیدن روی تخت 2 نفرمونه. فکر کردن به خاطرات و چشم دوختن به عکس 2 نفره‌ای که هنوز باورم نمیشه که خنده رو لب طاهره تو اون عکس تظاهر بوده باشه. این بود سرگذشت تلخ من از عشقی که به طاهره داشتم. دوستان عزیز، همراهان گرامی، در صورتی که مایلید زندگی و تجربه شما با دیگران به اشتراک گذاشته بشه، میتونین از زیر همین ویدیو از طریق گذاشتن کامنت و تماس با ما همراه باشین.
مرسی که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. اگر به برنامه‌های ما علاقه‌مند هستین میتونین از زیر همین ویدیو از طریق دکمه سابسکرایب و زدن زنگوله عضو کانال ما بشین و اولین نفر از ویدیوهای ما با خبر بشید. تا برنامه و سرگذشت واقعی بعدی شما رو به خدا می سپارم.